سلام دوستای عزیز و درس نهم 3ds Max خوش آمدید. موضوع درس نهم ما لاین است یا خط. از قسمت کامن پنل کریت شیپس لاین میخوانیم. لاین دوستای عزیز بسیار درس مفصل است، در 2-3 درس ختم میکنیم. امروز قسمت های مهمش میخوانیم و تعقیبش باقی ماندهش میخوانیم. خب وقتی که بالای لاین کلیک کردیم، در هر قسمت شما خواسته باشین، در هر ویو پورت خواسته باشین ترسیم کرده میتونین. خب میخوایم در تاپ ترسیم بکنیم. وقتی که شما لاین ترسیم میکنین به شکل به شکل مستقیم رسم نمیشه، هر طرف که شما انتخاب کرده باشین رسم میشه به این ترتیب. اگر خواسته باشین مستقیم رسم شود چندین راه داره. میخوایم که راه اولیش است که در این قسمت کلیک کردیم، شفت فشار داده حرکت میدیم، خط ما مستقیم رسم میشه به این ترتیب. اگر به این شکل خواسته باشیم که در هر گرید پوینت ما اسنپ بکنه، اسنپ راست کلیک میکنیم، گرید پوینت فعال میکنیم، کانسل، قسمت فعال میکنیم. حال مستقیم در هر نقطه که ما خواسته باشیم اسنپ میکنیم. فرض کنیم در این قسمت میاییم، در این قسمت، در این قسمت. درست؟ این طریقه ترسیم کردنش است. خب بدون از اینکه ما لاین خود به اسپی لاین تبدیل کنیم، خود از این در حقیقت اسپی لاین است، ضرورت به تبدیل کردن بر اسپی لاین نیست. وقتی که ما بالای مودیفای کلیک کنیم، در این قسمت گزینه های زیاد هست، آپشن های زیاد هست که ما اینا را میخوانیم. خب قسمت اول رندرینگ قبلا در شیپس خوانده بودیم، بازم در این قسمت یک مرور زود میکنیم که دوستایی که ندیدن میشه از این قسمت توجه داشته باشه. قسمت اول انیبل این رندرینگ. اگر خواسته باشیم در رندر ما شیپ ما یا اسپلاین ما یا این قسمت فعال میکنیم. اگر در ویو پورت خواسته باشیم در ویو پورت به این شکل بشه، بعدا ما اندازه ایگا پا برش داده میتونیم. این قسمت مفصل در درس قبلی خوانده بودیم. این قسمت پروپرتیش است. خب در این قسمت زیاد نمی بشیم. موضوع اساسی ما قسمت سلکشن و جیومتری است. بعضی قسمت هایش میخوانیم، قسمت های باقی مانده شد و درس های بعدی میخوانیم. خب بالای کلیک کرده در این قسمت ما vertex داریم، سگمنت داریم، اسپلاین داریم. مکمل خط ما به نام اسپلاین است. وقتی بالای اسپلاین کلیک کردیم، اگر این قسمت کلیک کنیم مکمل بر ما سلکت میشه. سگمنت اگر کلیک کنیم یک قسمت بین دو ورتکس سگمنت میگه. قسمت خطی که بین دو ورتکس است یک سگمنت است. خب ورتکس هر نقطه ما که در هر جای داده شده ای به نام ورتکس یاد بشه. شارکت از این سه قسمت 1، 2، 3 است. ورتکس 1، سگمنت 2، اسپلاین 3. خب اول این قسمت ورتکس کار میکنیم. وقتی که در این قسمت اومدیم اینی ورتکس سلکت میکنیم، قسمت موو فعال میکنیم. میخوایم ما چند نوع vertex داریم. وقتی که راست کلیک کنیم بیزیر کورنر داریم، بیزیر داریم، کورنر اسموت. حال فعلا این کورنر است، یعنی کنج دار است، کدام انحنا نداره، خط به شکل مستقیم است. بالای رزیدی راست کلیک کنیم، فرض کنیم اسموت میسازیم، شکل ما اتوماتیک تغییر کرده. میتونیم میره قسمت غیر فعال میکنیم،
میتونیم میره موقعیتش تغییر بدیم به این ترتیب. خب اگر راست کلیک کنیم دوباره ایره بیزیر کارنر بسازیم، به این شکل برای ما دو دونه دسته میده. اگر ما یک خواسته باشیم این قسمت خود درش تغییر ایجاد کرده میتونیم این قسمت تغییر ایجاد کرده میتونیم. خب قسمت سومیش بیزیر است. اگر بیزیر باشه دوستای عزیز به این شکل است. وقتی که ما یک طرف تغییر میتیم هر دو طرف تغییر میکنه. اینا بسیار ما رو کمک میکنه. هر شکلی که خواسته باشیم به شکل دو بودی میسازیم، بعدا سه بودیش میسازیم. آسان در این کار. و قسمت یک کارنر هم قبل به شکل دیفالت کارنر است، به این شکل میشه. خب ایره به شکل اسموت میمانیم. قسمت پایین فکر میکنم در قسمت پایین اینترپولوشن است. خب امی آرک ما یا منحنیمش 6 استیپس داره. اگر این استیپ ها رو شما کم کنین فرضاً به 0 برسونین مستقیم کارنر میشه. اگر ادپتیو فعال باشه به شکل اتومات خود عیار میسازه. اگر این غیر فعال باشه قسمت ما میتونیم تغییر ایجاد کنیم که نرم شود. و این قسمت اپتیمایز باید فعال باشه. یک جایی که ضرورت داشته باشه اضافه نمیکنم. به شکل‌های مختلف که خواندیم باز دو قسمت متوجه میشیم که این چی خوبایی داره. خب این قسمت vertex بود دوستای عزیز. قسمت کارنرهای مختلف که به چه شکل میتونیم vertex های خود تنظیم میکنیم. و وقتی که بالای از این سه سلکشن که ما در این قسمت داریم کلیک بکنیم، اگر فرض کنیم هیچ سلکت نباشه اکثریت آپشن های ما غیر فعال است و هر زمانی که ما بالای از این کلیک کنیم همون آپشن ها یا گزینه ها فعال میشه که در این قسمت کارایی دارد. فرض مثال در این قسمت بعضی آپشن های اضافه است یا کم است. به این ترتیب در اسپلاین هم بعضی چیزها کم زیاد میشه که بسیار مهم است که اگر یک آپشن شما پیدا کرده نمیتونین تعلق به سلکشن تان داره که شما ورتکس، سگمنت یا اسپلاین انتخاب کردین. خب قسمت های مهم میخوانیم، بعدا قسمت های خرد و ریزه را کم کم در جریان هر درس اضافه میکنیم. ولی 2-3 درس لاین ختم میکنیم. میشه که در یک درس هم ختم بکنیم برای اینکه خسته کن نشه. یک زمان مشخص برش در نظر گرفتیم که شما هم میتونید تمرین بکنیم. خب قسمت سگمنت قسمت کار نمیکنیم فعلا. قسمت ورتکس اول کار میکنیم. قسمت سلکشنش گفتیم که مشخص شد. خب دوستای عزیز اینجا اولین چیزی که میخوانیم کریت لاین است. اگر خواسته باشیم یک لاین در این قسمت اضافه بکنیم، در این قسمت میایم یک لاین فرض کنیم اضافه میکنیم. در این قسمت برای ما میگن Weld چه؟ بله این یک آبجکت است. در این قسمت یک آبجکت شده. وقتی که ما از این قسمت خارج شویم بازم برای ما یک آبجکت است. هر نامی که برش داده باشیم اون نام است. در این قسمت دوباره میریم بالای vertex کلیک میکنیم. اتچ است. اگر ما فرض کنیم یک لاین جداگانه داریم، فرض کنیم این لاین داریم در این قسمت یک لاین جداگانه است با اسم خاص خود. خب رنگش هم متفاوت است. وقتی بالای زیر کلیک بکنیم vertex های زیر سلکت بکنیم این قسمت سلکت کردن نمیتونیم، هیچ کار کردن نمیتونیم. از این قسمت بالایش هر
ایدیت که انجام بدیم داده میتونیم، ولی در این نه، چون یک آبجکت جداگانه است. اگر خواسته باشیم این زمینه ازی شده، بالا اتچ کلیک میکنیم، این انتخاب میکنیم، نامش هم تغییر کرد به یک اسم اولی شده، هر دوش یک آبجکت شد. اما یک تفاوتی که اینجا ایجاد شده، وقتی شما اینجا کلیک بکنید بالای اسپلاین، یک اسپلاین جداگانه ای است، یک اسپلاین جداگانه ای است. تفاوتش هم قدر است، چون آبجکت های جداگانه است با هم وصل نیست، بخاطر الیمنت جداست. و قسمت بعدی اتچ مالتیپل، اگر چندین دونه داشته باشیم از لیست انتخاب میکنیم، همزمان میتونیم چندین تا رو اتچ بکنیم. فرض کنید شما یک لاین در این قسمت دارین، یک لاین در این قسمت دارین، فرضی بگیریم دو دانه لاین داریم، لاین نمبر 2 و 3 در این قسمت بیایم اتچ مالتیپل، از این قسمت میبریم انتخاب کنیم، اینا هم زمینه شد به این ترتیب. خب بازم در این قسمت رفته، بالای vertex کلیک میکنیم. قسمت کراس سکشن است، فعلا خیلی ضرور نیست، صرف یک اشاره میکنیم، نقاط دوی اسپلاین ما رو با هم وصل میکنم. فرض کنیم قسمت میاریم در این طرف، نقاط مشترکشان vertex ها با هم وصل میشه به این ترتیب، که خیلی کارآمد زیاد داره. یک درس جداگانه بازی رو میخوانیم که چی ساخته میتونیم از این. قسمت پایینی ریفاین است، وقتی بالای از کلیک کنیم در هر قسمتی که ما خواسته باشیم vertex اضافه کرده میتونیم. فرض کنیم به این قسمت، بعدا میشید برش تغییر ایجاد بکنیم و هر شکل که شما ضرورت داشته باشین، نظر به استعداد خودتون است که شکل ها رو تنظیم کرده میتونیم. خب از این پایین تر میایم، قسمت ها رو جایی که زیاد مهم نیست بعدا میخوانیم در لابلای درس ها، قسمت های مهمش کار میکنیم. قسمت اول اوتو ولدینگ است. خب در این قسمت ما یک چیز دیگه هم داریم به نام بریک. خب دوستای عزیز، شما وقتی که یک آبجکت میسازین، فرض کنید این قسمت آبجکت دارین، اینی رنگش زرد است، هی vertex ما دیگهش سفید است، یعنی vertex اولی ماست. اگر ما خواسته باشیم که بالای سلکت کنیم، در این قسمت بر ما نشان میده vertex نمبر 1 سلکت شده. اگر بالای این قسمت کلیک کنیم نمبر 2. خب اگر خواسته باشیم یک نقطه را جدا بکنیم از هم، فرض کنیم این نقطه را میخوایم جدا بکنیم، بالاش بریک میزنیم، از یک vertex به 2 vertex تبدیل شده. یک vertex جداگانه، یک vertex جداگانه به این ترتیب. در این قسمت هم به شکل جداگانه داریم به این ترتیب. درست؟ خب قسمت پایین اوتو ولدینگ. قبل از اوتو ولدینگ کار میکنیم، بعد از این ولدینگ کار میکنیم. اگر خواسته باشیم دو نقطه خود با هم ولد بکنیم، از این قسمت استفاده میکنیم. شما فرض کنید این دو نقطه رو انتخاب میکنیم، اینجا به شکل دیفالت 0.1 سانتی متر است. اگر فعلا ولد بکنیم هیچ کدام چیزی تغییر نمیکنه. اگر عدد بالا ببریم، نقاط رو که انتخاب کردیم با شکل عموم انتخاب کردیم، باید از 1 سانتی کمتر باشه. حال به خاطر تمرین کلیک کردیم اتومات ولد شده که هر دو نقطه با هم یکی شده. خب اگر اوتو ولدینگ فعال باشه، اوتو ولدینگ به این شکل است. دوستای عزیز، شما اوتو ولدینگ فعال میکنیم، قسمت از 0 باشه. فرض کنید این قسمت میارن در این قسمت، فرضی بگیرین ایره
چون 10 سانتی میگیریم این انتقال میدیم در این قسمت میاریم در این قسمت. اتومات خودش ولد میگم. یک عدد شما تعیین کردین وقتی دو نقطه نزدیک شد با هم اتومات ولد میشه. این تفاوت ولد و اتوماتیک ولدینگ است. از اتوماتیک ولدینگ کار گرفته نشه بهتر است. خب قسمت بعدی کانکت است. اگر خواسته باشیم دو ورتکس با هم یک جا کنیم بالا از کلیک میکنیم در این قسمت بیایم شکل تغییر میکنیم. این در این قسمت دو ورتکس با هم وصل شد. قسمت هم میخوایم وصل بسازیم به این شکل. از این خارج میشیم. قسمت میک فرست فرض کنیم فعلا این ورتکس نمبر 1 است در این اسپلاین ما. ورتکس نمبر 1 است. اگر خواسته باشیم این ورتکس ما نمبر 1 باشه وقتی سلکت کنیم میک فرست میگیم این نمبر 1 میشه. رنگش زرد شد. حالا فعلا این دیگه نمبر به خود گرفت. خب انزرت چی کار میکنه دوستا؟ این قسمت رو چند بخش میخونیم دیگه برای درس طولانی نشه کفایت میکنه برای از جلسه. انزرت وقتی بالاش کلیک کردیم شما میبینید در این قسمت وقتی کلیک کردین هم ورتکس ایجاد کرده میتونیم هم حرکت داده میتونیم و این ترتیب در قسمت که شما خواسته باشید و این ترتیب در جایی که شما خواسته باشید اضافه کرده میتونیم. فیوز چی کار میکنه دوستای عزیز؟ خواسته باشیم این چند ورتکس انتخاب میکنیم فیوز میزنیم و هم کلپس میشه یکی میشه. ولی مثلا این قسمت ها رو میخوایم فیوز بشه. هر قسمت که شما انتخاب بکنید به این ترتیب. اگر مکمل کلش انتخاب بکنید و یک دونه ورتکس باقی میمونه. ختم. سایکل چی کار میکنه؟ شما در این قسمت هستین سایکل وقتی کلیک کردین شما را از یک ورتکس به ورتکس بعدی میبره. درست؟ خب دو قسمت دیگه زیر میخوانیم فیلیپ چامفر. یک شیپ نو ایجاد بکنیم به هیچ ترتیب در مثال خوبتر واضح شود. خب میخوایم این قسمت فلیپ بکنیم. بالای فلیپ کلیک کردیم در نزدیک از شدن شکل تغییر میکنیم این حرکت میدیم. قسمت برای اندازه که خواسته باشین شما فلیپ کردید. خب چمفر چیز؟ چمفر کمی تفاوت داره از فلیپ به این شکل چمفر میکنه. دوستایی که اتوکد بلد هستن یا رویت کنم مشکل نیست قسمت ها رو میفهمم. خب در این قسمت ما اندازهش تعیین کرده میتونیم که خواسته باشیم یک قسمت انتخاب بکنیم در این قسمت اندازه برش تعیین و چی اندازه. خب در این قسمت هم دوستای عزیز دیسپلی برای ما چی نشان میده؟ اگر ما در این قسمت خواسته باشیم شما نمبر ورتکس های ما رو بالای خودش نشان میده. اگر selected only باشه هر کدامش سرش کلیک کردیم در این قسمت نشان میده که ورتکس نمبر چند است و در این قسمت هم هر کدامش سلکت کردیم برای ما نشان میده. خب برای از یک درس دیگه طولانی نشد دوستای عزیز تا درس بعد بدرود. امیدوار هستم از این درس استفاده کرده تانسته باشید. وقتتان خوش.